چپ بیاد اینجا رو میزنن. رامز چپ بیاد اینجا رو میزنن. بابا چیا؟ امضا چپ بیاد اینجا رو میزنن. رامز چپ بیاد اینجا رو میزنن. بابا چیا؟ امید نیاوران. ساعت الان 3:37 ورودی فرهزاده پایین. بالش کاملا تخریب شده و سوخته، پایینش سالمه. چپ بیاد اینجا رو میزنن. چپ بیاد رامز چپ بیاد اینجا رو. رامز چپ بیاد اینجا رو میزنن. امضا چپ بیاد اینجا رو میزنن. رامز چپ بیاد اینجا رو میزنن. بابا چیا؟ امضا چپ بیاد اینجا رو میزنن. رامز چپ بیاد اینجا رو میزنن. بابا چیا؟ ساختمون رو چی نمیدونم موشک زدن چی زدن. قائدان محلی خبر نداره. امید نیاوران. ساعت الان 3:37 ورودی فرهزاده پایین. بالش کاملا تخریب شده و سوخته، پایینش سالمه. امضا چپ بیاد اینجا رو میزنن. رامز چپ بیاد اینجا رو میزنن. بابا چیا؟ چپ بیاد اینجا رو میزنن. رامز چپ بیاد اینجا رو میزنن. بابا چیا؟ امضا چپ بیاد اینجا رو میزنن. رامز چپ بیاد اینجا رو میزنن. بابا چیا؟ امید نیاوران. ساعت الان 3:37